پسر شما یه ولگرد و لاته، در واقع به خواهر و دخترهای مردم چش داره و بعد جلوی همه آبروشون رو میبره. خود از دختری بپرس. اون دنبال داداشم رو. من یه چیزی بوده که دخترت هر روز بدو میومد خونم. اگه یه کلمه دیگه علیه دخترم بگی یه جوری در ملأ عمر رسوات میکنم که سرتون نتونی بالا بیاری. از خونه باباش میره. این که از زندگی این میره یا نه هیچ که اینو نمیدونه. من وقتی حق اینو ندارم که واسه زندگی خودم تصمیم بگیرم. کلا دیوونه شدم، این روزا عقل کار نمیکنه. فکرایی بی خود میکنه. دل کے دروازے پہ پھر سے تیری دستک مانگوں، تجھ سے ہی پھر اپنی پہلی سی محبت مانگوں. دل کے دروازے پہ پھر سے تیری دستک مانگوں، تجھ سے ہی پھر